با سلام به همه یاران دیدار جانی، امیدوارم حال همتون خوب باشه. تا به اینجا ما اطلاعات کلی از فضای کائنات و فضای جسمی خودمون به دست آوردیم و الان میدونیم که هر ذره‌ای که در این جهان وجود داره بر اساس قانون زیر اتمیه که داره کار میکنه و برقراره. امروز میخوایم در مورد فضای درونیمون بیشتر صحبت بکنیم که همون بعد معنوی ماست. میخوایم ببینیم که چطوری میتونیم بیشترین حضور رو در این فضای درونمون داشته باشیم که سعادت و حقیقت زندگیمون در همین فضا وجود داره و همچنین چطور میشه به این فضا وسعت بیشتری بدیم تا در درجه اول بتونیم افکار و ذهنمون رو بهتر کنترل بکنیم و اتفاقات روزمره و ناخواسته بیرونی و سطحی زندگی رو در این فضای پاک و بیکران ذوب بکنیم تا به آرامش و شادی طبیعی و همیشگی برسیم. این آرامش و شادی پایدار و جاودانه فقط در متعادل کردن 4 بعد انسانیمون به دست میاد، یعنی بعد فیزیکی، بعد هیجانی، فکری و بعد معنوی. اکتفا کردن و تمرکز کردن روی هر یک از این بعدها فقط ترس و اضطراب و درد به همراه داره. سعادت جاودانه ما و شادی همیشگی ما فقط زمانی اتفاق میفته که بتونیم تعادل رو در این 4 بعد ایجاد بکنیم. اگه فضای درون شناخته و درک نشه، روش توجه و تمرکز نشه، فرد همواره آزرده، افسرده، بی انرژی، مستعسل و ناراضی از تمامی زوایای زندگیش خواهد بود. ولی وقتی این فضا رو بشناسه و همیشه آگاه به این فضا باشه، در اون حضور داشته باشه و سعی کنه وسعت و عمق بیشتری رو به این فضا بده، قطعاً مسیر زندگیش مسرت بخش، دلپذیر و همراه با عشق و رهایی سپری خواهد شد. یک نکته بسیار مهم در روانشناسی اینه که بیماری که به بیماری خودش اشراف داشته باشه و بدونه که مشکلش چیه، چه داروهایی رو باید در یک پریود زمانی، حالا یا کوتاه مدت یا بلند مدت استفاده بکنه، با روانپزشک یا روانکاوش دائم در ارتباط باشه و اطلاعات بیشتری رو از محیط در مورد مشکلش به دست بیاره، بیشک کنترل بهتری نسبت به افکار و رفتارش خواهد داشت و روند بهبود سریعتری نسبت به سایرین پیدا خواهد کرد. بنابراین کیفیت زندگی بالاتری رو تجربه میکنه. ولی کسایی که ایگو دارن و در برابر دونستن و آگاه شدن و پذیرفتن واقعیت مقاومت میکنن، علایم مشخص و مبرهن بیماریشون رو انکار میکنن، کیفیت زندگی خودشون و اطرافیانشون رو به شدت پایین میارن و زندگیشون مثل صحنه جنگیه که سالیان سال به درازا میکشه و متاسفانه رنگ صلح و سازش رو هم نخواهد دید. آگاهی داشتن به همه زوایای زندگی و اطلاعات به دست آوردن در مورد واقعیت‌های پیرامون ما مثل جسم، روان و جهانی که درش زندگی میکنیم به ما کمک میکنه که مسیر درست و کوتاه‌تری رو تا رسیدن به مقصدمون که همون رسیدن به تعالی و خوشبختی و رهایی هست رو پیدا بکنیم. فضای درونی ما به مثال یک آسمون بی ابر، صاف و بیکرانه. اگه چشاتو ببندی، 2 یا 3 نفس آگاهانه بکشی و تمام توجهت رو روی تنفست بذاری و فقط در زمان حال ساکن بشی، زنده بودن و شعور ذاتیت رو حس میکنی. فضای آرام، امن، بی نهایت و پر از عشق. حالا یکی از اعضای بدنت رو حس کن، مثلا به دستها، پاها و زندگی و جریان خون رو توی رگ‌هات احساس کن. حالا گردن و سرت رو حس کن و در حالی که از جسمت آگاه هستی و در زمان حال حضور داری، از کالبد درونت به عنوان یک کل آگاه شو. اوایل کار با چشم بسته بهتر میتونید فضای درون و زنده بودنتون رو احساس بکنید، ولی هرچی آگاهیتون بیشتر بشه و بیشتر تمرین بکنید، با چشم باز هم میتونید این زنده بودن و حضور و کالبد درونیتون رو احساس بکنید. بدن شما مثل یک پله که بین 2 عالم مادی و معنوی یا 2 عالم شکل و بیشکلی قرار گرفته. فقط کافیه که همیشه
همین مثال پل یادتون بیاد، بعد از اون راحت‌تر میتونید ارتباط بین این دوتا عالم رو برقرار بکنید. فضای درون شکل نداره ولی به شدت زنده و آرامش بخشه. سعی کن همیشه در داخل این فضای درون حضور داشته باشی و ازش فراتر بری. هرچی فراتر بری، آرامش و حقیقت بیشتری رو تجربه میکنی و سرمست‌تر، شادتر و آگاهتر خواهی شد. یکی از مهمترین، ساده‌ترین و مؤثرترین راه برای ورود به فضای درون تنفس هست. وقتی که کاملا در زمان حال ساکن میشی و هوشیارانه نفس میکشی، اکسیژن رو از بیرون میگیری و به داخل ریه‌هات میفرستی و به بالا و پایین رفتن ریه‌ها و شکم توجه میکنی، در کسری از ثانیه تشویش افکار و ذهن رو رها میکنی، وارد فضای آرام و امن درون میشی و به کل و به مبدأ یا همون زندگی پیوند میخوری. حیات با شعوری که تمام کالبد تو رو در بر گرفته ولی تو اکثر وقتها یا میشه بگیم همیشه ازش غافل هستی. متاسفانه اکثر انسان‌های امروز به سر و صدا، هیاهو، موزیک، مواد مخدر، نوشیدنی‌های الکلی و غیره رو میارن تا بتونن دقایقی رو به آرامش برسن و از درد و رنج افکار و من ذهنیشون خلاص بشن، ولی نمیدونن که کاملا دارن برعکس عمل میکنن. اونا نمیدونن که آرامترین، امنترین و زیباترین جای جهان در درون خودشون وجود داره. اونها نمیدونن که قلمرو خدا همین فضای درونشونه. متاسفانه چون این فضا رو نمیشناسن و از تنها بودن با خودشون، از این سکوت احساس غربت و بیگانگی میکنن، دائم میخوان از این فضا دور باشن. حقم دارن، چون کل عمرشون از این فضا دور بودن و این محیط رو اصلا نمیشناسن. به خاطر همین به هر چیزی پناه میارن تا با اون محیط درونیشون روبرو نشن، ولی باز میبینن که استیصال، ترس، رنج، تنهایی و نگرانی هاشون نه تنها کمتر نمیشه بلکه بیشتر هم میشه و به خاطر همین به الکل، مواد مخدر یا خیلی چیزهای دیگه اعتیاد پیدا میکنن و بیشتر و بیشتر به خودشون و اطرافیانشون آسیب میزنن و شوربختانه اکثر مردم رو در جوامع مختلف همین قشر ناآگاه تشکیل دادن. یکی دیگه از راههای رفتن به فضای درون و وسعت بخشیدن به اون ایجاد شکاف و یا مکس بین افکارمون هست. یعنی چی؟ وقتی شما به یه درخت زیبا، به غروب خورشید، به آسمون یا به هر چیز جدیدی در وهله اول نگاه میکنین، فاصله‌ای بین فکر قبلی شما و اون تصویری که میبینین ایجاد میشه. یا زمانی که کسی صداتون میکنه یا صدای خاصی رو میشنوین، یه مکس کوچیکی بین افکارتون به وجود میاد. این وقفه ممکنه 1 ثانیه یا حتی کمتر هم باشه. همین شکاف، همین مکس و همین وقفه است که به فضای درون شما عمق میده و وسیع‌ترش میکنه و هر چقدر هم که در جریان روزمره زندگیتون و ارتباطاتتون با آدم‌ها و محیط اطرافتون تعداد و طول این وقفه‌های بین افکار شما بیشتر باشه، آگاهی شما از لایه‌های زیرینتون بیرون کشیده میشه و بیشتر و بیشتر میشه و شما حقیقت محض رو بدون دخالت ذهن درک میکنید. وقتی ذهن واسطه نباشه و دخالت نکنه، اون وقتی که جهان پر از عشق و زنده به نظر میرسه. وقتی که فضای درون پدیدار میشه، تو دیگه احساس نمیکنی که باید به شکل و هویتی که از اون میگیری وابسته باشی. اونجاست که ایگوی ما هم رنگ میبازه و دستش رو میشه. هر وقت هم که ما یکی از عادتهای بدمون رو کنار میذاریم، فضای درون ما ظاهر میشه و بیشتر خودمون میشیم. خیلیا با این درک فکر میکنن دارن خودشون رو گم میکنن، ولی درست برعکسه. اونا دارن فضای بیشتری رو در درونشون خلق میکنن. عادتهای بدی مثل جلب توجه در جمع توسط ثروت، جایگاه اجتماعی، زیبایی، مدرک تحصیلی، خانواده، ناراحت شدن از هر چیزی، مهم جلوه دادن خود، منفی نگری، غر زدن و دائم شکایت کردن،
برچسب زدن و قضاوت کردن دیگران، حسادت کردن و خیلی از عادتهای بد دیگه. هر وقت متوجه چنین رفتارهایی توی خودت شدی، سعی کن اون رفتار رو کنار بذاری. ببین کنار گذاشتن اون چه حسی در تو ایجاد میکنه. در یک مدت زمان کوتاهی میبینی که راهی برای ایجاد آگاهی و هوشیاری ایجاد کردی. بعدش متوجه میشی که چه نیرویی از طریق تو توی زندگی جاری میشه. یه مسئله خیلی مهم دیگه سکوت و سکونه. سکوت همون زبان خداست. سکون هم معنی فضاست. سعی کن همیشه در لحظه حال ساکن باشی تا به بعد بیشکل و بی زمان درونت متصل بشی، چون که فکر شکله و سکون بیشکله. به همین دلیله که ما با فکر کردن نمیتونیم ازش آگاه بشیم. وقتی ساکن هستی به همون ماهیتی تبدیل میشه که قبل از حلول در این فرم و شکل موقت جسمی بودی و همونی میشی که بعد از ترک جسم خواهی شد. در حالت سکون خود واقعیت هستی، بدون نقاب، بدون شکل، بدون ایگو، یعنی هوشیاری بی قید و شرط، بی شکل و ابدی. اگه همه ساعات بیداری رو در نارضایتی، نگرانی، اضطراب، افسردگی، ناامیدی و حالات منفی سپری نمی کنی، اگه میتونی از چیزهای ساده و به ظاهر بی اهمیت مثل شنیدن صدای بارون، باد یا خشخش برگ‌ها و طبیعت لذت ببری، اگه میتونی زیبایی ابرهای آسمون و طبیعت رو ببینی و از تنهایی و سکوتت لذت ببری بدون اینکه احساس تنهایی بکنی، اگه با فرد غریبه‌ای با لطف و محبتی بدون چشم داشت برخورد بکنی و اگه نسبت به تمامی موجودات احساس یکی بودن و مسئول بودن پیدا بکنی، این به این معنیه که فضای درونی تو پدیدار شده، یعنی دریچه معنوی باز شده. ما فقط زمانی میتونیم به تعادل هر 4 بعد انسانی برسیم که بعد معنوی ما باز شده باشه و شناخته باشیمش. اگه جز این باشه، زندگی پر از ترس و پر از رنجی رو خواهیم داشت و هر لحظه تجربهش خواهیم کرد. بشنو این نی چون حکایت میکند، از جدایی ها شکایت میکند، که از نیستان تا مرا ببریده اند، در نفیرم مرد و زن نالیده اند. سینه خواهم شرح از فراق، تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی کو دور ماند از اصل خیش، باز جوید روزگار وصل خیش. در سرآغاز مثنوی هم اول از دوری و جدایی انسان و مبدأش صحبت شده. این حقیقت و جدایی توسط ما باید درک بشه تا انسان بتونه به تعالی و تکامل معنوی برسه. مولانا این دورافتادگی رو از ژرفای عمقش فهمیده بود و خواست که این ادراک رو به ما هم انتقال بده. مولانا میگه من انسان به مانند نی هستم که از خانه یا از مبدأ اصلی خودم که همون نیستان بود بریده و جدا شدم تا به شکلی دیگه به تعالی و خلق نوا و شکوفایی برسم. میگه نی زمانی میتونه صدای خوشی از خودش خلق کنه که فضای درونش از آلودگی و ناخالصی ها پاک شده باشه. بعد از اون به قابلیت خلق نوا یا صدای حزن‌آلود و زیبایی میرسه. رنج‌ها، ترس‌ها، من داشتن‌ها، کبر و غرور، نگرانی‌ها، نفرت‌ها، همه زمانی اتفاق میفته که ما از ذات و از اصل خودمون دور میشیم. زمانی که آگاهی و هوشیاری ما به مرور زمان از کودکی محو و کمرنگ میشه و به جاش از خانواده، فرهنگ و اجتماع الگوهای رفتاری و غلط زندگی رو کپی میکنیم و به بیماری مصری که اپیدمی شده و همه دوچارشان مبتلا میشیم، اون موقع است که گم میشیم و توی تاریکی و ترس فرو میشیم یکی مثل همه. اونجاست که نیاز به نوری داریم که از اون ظلمت و ترس و درد بیرون بیایم و به سوی روشنایی هدایت بشیم. مولانا داره از همین جدایی از مبدأ حرف میزنه و از اینکه چطور یک نی که یک تیکه چوب هست به مرحله‌ای میرسه که توانایی خلق
این چنین صدای گوش نوازی از خودش رو پیدا میکنه. پس انسان هم اگه ارزش خودش رو و قابلیت‌هاش رو بفهمه، میتونه به درجه‌ای برسه که تبدیل به کاملترین، بی‌نقص‌ترین و بالاترین ورژن خودش بشه. میگه هر کسی کو دور ماند از اصل خیش، باز جوید روزگار وصل خیش. اصل خیش یعنی یگانگی خیش و تمامیت خیش، یعنی ارزش والای خیش و خلاصه یعنی فطرت الهی خیش که همه در ارتباط با یکی شدن با مبدأ هست. مولانا منظورش اینه که یکی از دیگران نباش، شبیه اکثریت نشو، شبیه خودت باش، مسئول کشف و شکوفایی خودت باش و فضای درون خودت رو پیدا کن. بعد انرژی درست و زلال خودت رو وارد این جریان جهان بکن. کپیکار و مقلد نباش. اگر بدونی چه انسان کامل و بزرگی میتونی باشی، خودت هم حیرت میکنی. پس نقش ها نقاب هات رو دور بنداز و نترس. از اینی که هستی خجالت نکش. تو به وجود اومدی تا نوای جادویی خودتو بنوازی. فقط کافیه رو خودت بیشتر تمرکز بکنی و رشته اتصال خودت رو با خدا پیدا بکنی و آهنگ خودت رو در این جهان بنوازی. این تمام وظیفه توه. میگه تو برای رسیدن به حقیقت فقط باید صبر بکنی. حوادث و اتفاقات رو در لحظه حال با آغوش باز بپذیری. از من ذهنیت، از اسارت افکار پوچ و آزاردهندت خلاص بشی تا به خونه امنت برسی و اون زمان دور نیست. یه مدت کوتاهی همه اینجاییم، ولی روزی هممون به وصل و به مبدأ خواهیم رسید. حالتون همیشه خوش، سلامت و سرافراز باشید. تا دیدار بعدی، خدا نگهدارتون.